خدا شاهد دین رو یه جور دیگه به ما معرفی کنن بد معرفی کردن. خدا شاهد ضربه میخوریم. ما باید 10 برابر آدمای معمولی، 10 برابر دیگه حداقلش رو گفتم که مشتری بشی، یا دیگه 10 برابر آدمای معمولی انرژی باید داشته باشیم برای درس خوندن، برای زندگی کردن، برای دیدن، برای فهمیدن. 10 برابر آدمای معمولی که اهل معنویت نیستن. اگه شما اهل معنویتی، 10 برابر آدمای معمولی باید از زندگیت لذت ببری، باید نشاط داشته باشی، باید سرزنده باشی. 10 برابر آدمای معمولی انرژی باید داشته باشیم برای درس خوندن، برای زندگی کردن،